هم دیگه یه غذای مجلسی و خوشمزه ایرانی درست بکنیم. بهش میگن قیمه نثار. بله درست شنیدین، قیمه نثار. یه غذای جذاب و خوش عطر و بو. من فریبا رجبی هستم، به آشپزخونه من خوش اومدید. این پلوی بی‌نظیر مخصوص شهر قزوینه که تمام رمز و راز خوش طعم بودنش توی ادویه‌هایی که توش استفاده میشه. توی این ویدیو با من همراه باشین تا این پلوی اصیل ایرانی رو تهیه بکنیم و یه کاری کنیم که عطرش تا 7 خونه اونورترم بره. قبل از اینکه آشپزیمون رو شروع بکنیم یادتون باشه که کانال یوتیوب و پیج اینستاگرام من رو فالو بکنید تا ویدیوهای بعدی رو از دست ندین. لایک و کامنت هم فراموش نشه. من مشتاقانه منتظر شنیدن نظرات خوب شما هستم. توی قدم اول من 2 تا پیاز رو ساتوری ریز خورد میکنم و بعد بقیه کار رو پای گاز ادامه میدم. دو قاشق غذاخوری روغن مایه رو میریزم کف ظرف تا داغ بشه و بعداً گوشتام رو بهش اضافه میکنم و کامل سرخشون میکنم. من وقتی که گوشتم رو داخل تابه میریزم به همون ترتیب میذارم بمونه و برش نمیگردونم تا اینکه سمت اولش کامل سرخ بشه. وقتی که سرخ شد بعداً برش میگردونم. هرچی که ما گوشتمون رو بهتر و کاملتر سرخ بکنیم در انتها خورشت ما طعم خیلی خیلی بهتری خواهد داشت. وقتی که گوشت من تمام اطرافش سرخ شد من اون رو به قابلمه خورشتم منتقلش میکنم. حدود نصف قاشق چایخوری هم فلفل به گوشتام میزنم و کمی همش. حالا دوباره تابم رو داغ میکنم، توش روغن میریزم تا اینکه پیازام رو سرخ بکنم. 2 تا پیاز دارم که 1.5 رو اینجا سرخ میکنم. یه مقدارش رو نگه میدارم. 2 قاشق غذاخوری رو به گوجه دارم که این رو هم با پیازم سرخ میکنم. و حالا 1 قاشق چایخوری زردچوبه و نصف قاشق چایخوری فلفل رو هم با رب و پیاز هم سرخ میکنم. و حالا 3 لیوان عصاره مرغ دارم که این رو هم به مواد ربم اضافه میکنم. مایتابم رو دیگلیز میکنم و بعد اینها رو به گوشتم اضافه میکنم و میذارم 2 تا 3 ساعت کامل بپزه تا گوشت من نرم بشه. تو این مابین که گوشت ما داره میپزه من یه قابلمه رو آب میکنم و میذارم روی چراغ تا برنجم رو آبکش بکنم. قبل از اینکه شروع به آشپزی بکنیم من برنجم رو 3 آب میشورم و با نمک خیسش میکنم و کنار میذارم. برنج خیس خوردم و میریزمش داخل آبکش که بعداً ببرم و بجوشونمش و آبکشش بکنم. برای اینکه بدونیم کی برنجمون آماده هستش برای آبکشی نگاه میکنیم ببینیم دونه های برنجمون به سطح آب اومدن یا نه. راه دیگه هم دوستان فقط نگاه کردن به دونه های برنجه و اینکه مابین انگشتتون یکم ماساژشون بدین و اگر مغزش یه کوچولو خام بود اون موقعی هستش که باید برنج آبکش بشه. همونطوری که میبینید برنجه دارن میان به سطح آب و من این برنج رو الان آبکش میکنم.
کف قابلمه‌ام رو چرب کردم و بعد برنجم رو الان دم میکنم. اگر دوست داشتین میتونین چند تا سیب زمینی هم تای برنجتون بذارین. برای آب کردن زعفرون من یه قاشق چایخوری زعفرون دارم که چند تا تیکه یخ میندازم روش و بعد میذارم تا یخا آب بشه و زعفرون من رنگ بندازه. یه کوچولو کره میندازم و بعد بادومامو توش یه تفته کوچیک میدم. بادومای توست داده شده رو میریزمش توی ظرف جدا. من حالا یه کم دیگه کره میریزم و بعد پسته هام رو برای 1 دقیقه توش توست میکنم. حالا یکم روغن میریزم، یه کوچولو کره میندازم و بعد خلال نارنجم رو که 3 بار جوشوندم و آبشو گرفتم و تلخیش گرفته شده رو هم تفت میدم. و حالا دست آخر زرشکم رو هم تفت میدم و کنار مواد دیگه میریزم تا برای تزیین ازشون استفاده بکنم. من موادم رو جدا جدا تفت دادم برای اینکه این کار به من اجازه میده که هر طوری که دلم میخواد روی برنجم رو تزیین بکنم. من برای ادویه قیمه نثار یه دونه چوب دارچین دارم، 6 تا دونه میخک دارم و 6 تا دونه هم هل دارم، 3 تا دونه گل سرخ محمدی دارم که حالت خشکه و 5-6 تا دونه هم فلفل سیاه دارم. اینها رو همه رو داخل یه دونه آسیاب کوچولو میریزم و به شکل پودر درمیارم. خب ادویه مخلوط قیمه نثار من هم آماده شده. ادویه ها رو وقتی به صورت پودر شده خریداری میکنین عموماً نمیدونین چند وقت پیش اینا آسیاب شدن و ممکنه که خب عطر و بوی خوبی نداشته باشن. من یه نصف پیاز داشتم که این نصف پیازم رو هم کامل سرخش میکنم تا روی خورشتم ازش استفاده بکنم. پیازای سرخ شده رو از صافی رد میکنم تا روغنش گرفته بشه. من به برنج زعفرونی یه مقدار کره آب شده اضافه میکنم، یه مقدار خیلی کم گلاب میزنم، بعد زرشکم رو میریزم یه مقدارشو، خلال پوست پرتقال و خلال پسته. مابقی موادم رو نگه میدارم برای تزیین روی برنج. من گوشتم روی حرارت ملایم پخته شده و همونطوری که میبینید کاملا نرم شده. الان موقع این هستش که من ادویه های قیمه نثار رو بهش اضافه بکنم. حدود 1.5 قاشق چایخوری از ادویه قیمه نثارم رو میریزم داخل خورشتم. نصف پیمانه خلال پرتقال دارم که بهش اضافه میکنم. خلال پرتقالم رو تلخیش رو گرفتم و یه مقدارم پیاز سرخ شده دارم که اون رو هم بهش اضافه میکنم.
نمک و فلفل خورشتم رو هم اندازه میکنم و بعد زیرش رو خاموش میکنم. خورشتم الان میخوام بکشم. یه قاشق چایخوری گلاب دارم و یه مقداری هم که زعفرونم مونده رو بهش اضافه میکنم. من وقتی که لایه اول پلومو میکشم یه مقدار کمی کره آب شده روی برنجم میدم و بعد شروع میکنم به کشیدن خورشتم.